Nächste Station, Linz. خب شروع حرکت از بونبویل. ایستگاه او چه آفتاب قشنگ. بونبویل اینم وسایلمونه دیگه. قطار تیکت نداشت، تیکت دوچرخه مجبور شدیم که کیف بگیریم و قطارها رو باز کنیم که بتونیم ببریم دیگه. حالا بود داریم که تو نایت اتریش را بدن قطارها رو دوچرخه هامونو. خب روز اول سفرمون که نیستش. روز اولی که میخوایم شروع کنیم. دیروز به خاطر قطار مجبور شدیم بیایم توی یه کمپلاتس بمونیم و متاسفانه دیشب همش بارون میومد. به علاوه این که ایزومات منم سوراخ شده بود و نمیدونستم و دیشب نتونستم بخوابم. 5 دقیقه مجبور بود بادش کنم. هر 5 دقیقه هی باید اونجوری از بغل فوتش میکردم پرباد بشه. یه نیم ساعت یه ساعت بخوابم دوباره از اول بادش کنم. امروز راه میفتیم بعد بریم کیفامونو پست کنیم برای که دوستام تو وین، کیفای دوچرخه رو، و یه ایزومات هم بخرم اگر جای پیدا کردیم واسه فردا شب. منزی فکر کنم میریم، یه 80 کیلومتری هستش، 80 50 دقیق نمیدونم. خب بالاخره پست کردیم کیفا رو دیگه. الان راه میفتیم به سمت وین. خب مسیر دقیقاً از کنار کمپینگ پلاتسی که بودیم شروع شد، ولی به خاطر پست رفتیم تو شهر و دقیقاً از کنار همون کمپینگ پلاتس اگر اینجا بودید میتونید شروع کنید و برید.